دوستان عزیز سلام، شبتون بخیر. بسیار ممنونم که وقت خودتون رو با من به اشتراک گذاشتید و این ویدیو رو انتخاب کردید برای تماشا. من ارسلان هستم و از کانال ارسلان بسیار خوشحالم که در خدمت شما هستم در ادامه صحبت‌های جلسه قبلمون در رابطه با نقاط ورود در چارت 1 ساعته و در ادامه چارت 5 دقیقه. امروز میخوایم بپردازیم به اینکه در اون نقاطی که در جلسه قبل راجبشون صحبت کردیم به چه ترتیبی وارد معامله بشیم و بر اساس حالا چارت ریستری که ما در اینجا از چارت فوتپرینت بر اساس در واقع چارت نینزارنکو 12 رو 7 و همچنین چارت 1 دقیقه استفاده میکنیم، میخوایم ببینیم به چه ترتیبی در نقاط پیوت هامون، در نقاط اوپن روزمون، اوپن در واقع بازار آمریکا و نقاط ویوپمون چطوری میتونیم وارد معامله بشیم. در همین ابتدا ممنون میشم اگر این محتوا رو دوست داشتید کانال رو سابسکرایب کنید و همچنین لایک هم فراموشتون نشه و زنگوله رو هم بزنید تا از محتوای جدید مطلع بشید. خیلی سریع بریم روی چارت. برای بررسی این موضوعی که راجع به صحبت کردیم من چارت طلا برای تاریخ امروز 30 اپریل رو انتخاب کردم. ببینیم به چه ترتیبی در بازاری که طلا داره ظرف دست کم 1 هفته اخیر که یک بازار رنج هست چجوری میتونیم وارد معامله بشیم در چنین بازاری. در ابتدا به ساکن در بازار طلا تا زمانی که این سقف در واقع روز گذشته خودش و همچنین یک سقف بالاتر که مرتبط میشه با بازار رنج و از اینجا میاد این سقف بالاتر رو هستش نتونه به دست بیاره و این سقف نشکنه، یک کندل 1 ساعت بالاش نبنده، من به بازار به دید بازار در واقع بازار سل نگاه میکنم و دنبال معاملات شورت میگردم. بر همین اساس و با مبتنی بر همین دیدگاه میام سراغ بازار امروز و میبینم که اوپن این ناحیه آبی ناحیه اوپن روز من هستش و این ناحیه اوپن بازاری که باز شده بالای این تثبیت نداده، اومده یه گام پایین، یه برگشت به این ناحیه زده ساعت 9:10 صبح، مجدد حرکتی به سمت پایین زده شده 10:40 و دوباره برگشته به همین ناحیه. این نکته هم بگم که من اگر بنا به معامله داشته باشم در چنین چارتی صبر میکنم تا سشن اروپا باز بشه و ببینم که وقتی بازار حجیم میشه به کدوم سمت میره، یا چند دقیقه قبل از باز شدن سشن ببینم به کدوم ناحیه میرسه و بر اساس اون تصمیم گیری میکنم. یعنی عملا من با این قسمت بازار من کار ندارم و اگر هم حالا تو این تایم بر اساس موقعیت ما اگر هم حتی بیدار باشم فقط نظاره‌گر بازارم و کاری نمی کنم تا قبل از باز شدن سشن اروپا که در حال حاضر ساعت 11:30 صبح است به وقت تهران. خب مجدد میبینیم که ساعت 11:15 میرسه به ناحیه اوپن، یعنی عملا یه بار ساعت 5 صبح خورده به این ناحیه، دوباره برگشته ساعت حوالی 9 صبح برخورد کرده به این ناحیه و یه بارم ساعت 11:20 برخورد کرده به این ناحیه. این خط سبزی هم که داره میاد پایین ما به اصطلاح بهش میگیم ویوپ، یعنی نقاط تعادلی روز رو به ما نمایش میده که الان با توجه به اینکه حتی این هم زیر نقطه تعادلی افتاده من میتونم اون دیدگاه سل من رو تایید میکنه که داریم درست دنبال موقعیت های سل میگردیم. حالا بر همین اساس من بیام توی چارت فوتپرینت و چارت فوتپرینت رو نگاه بکنم ببینم به چه ترتیبی به من نقطه ورود میده
در چارت فوتپرینت. خب این چارت 60 دقیقه است و ساعت 11:20 تقریبا میشه اینجا. خب ببینم که اینجا به من نقطه ورود میده یا نه. من این توضیحم حالا ابتدا هم برم در رابطه با چارت فوتپرینت و چیزایی که الان داریم روی چارت فوتپرینت میبینیم. اینجا ما الان یک ناحیه داریم با در واقع موقعیتی داریم با عنوان سشن دلتا وی، سشن دلتامون. یعنی این نقاطی که روی چارت من دارم نگاه میکنم نقطه به نقطه به من دلتاشو نشون میده. دلتا یعنی چی؟ دلتا یعنی اختلاف بین خریدار و فروشنده. هر کدومشون که بیشتر باشن این زیر به من نمایش میده که تو این نقطه مثلا الان اینجا فروشنده بیشتره، بازی خورده میره جلو، اینجا خریدار بیشتر میشه و من بر اساس این در واقع خریدار و فروشنده که این زیر به من نمایش میده من دنبال در واقع اگریسیو و پسیو میگردم در داخل چارت فوتپرینت. حالا اگریسیو و پسیو چی هست؟ اگریسیو و پسیو عملا اگریسیو به اشخاصی مثل من و شما گفته میشه که در بازار به صورت دستی معامله باز میکنند و در آن واحد وارد بازی میشند و اون معاملاتشون و لیست سفارششون تو اوردر فلوی که این کنار داریم میبینیم ثبت نمیشه و در آن واحد ورود پیدا میکنه به بازار. ولی پسیو در اصطلاح میشه بزرگان بازار، یعنی کسانی که ثبت سفارش میکنن و در نقاطی که در چارت مد نظرشون هستش ورود پیدا میکنن، حالا چه در جهت خرید و چه در جهت فروش. 11:20 ای که راجع به صحبت کردیم تقریبا میشه اینجا. بازار داره با دلتای مثبت بالا میاد، خریدار داخل بازار وجود داره، بازار رو داره میاره بالا، میرسه به این ناحیه اوپن روز. من در این حالت باید دنبال چی باشم؟ باید دنبال اگریسیو سلر باشم. چرا باید دنبال اگریسیو سلر باشم؟ چون بازار داره با اگریسیو بالا میاد. یعنی کسانی که دارن بازار رو به صورت دستی بالا میارند. پس در مقابل اگریسیو بایری که داره اینو بالا میاره باید یه اگریسیو سلر خوب بیاد داخل بازار که چون دلتای زیرمون هم مثبت هست، البته مثبت خیلی زیادی نیست ولی باز مثبته و تحت چنین شرایطی اگر یک اگریسیو خوب وارد بازی بشه میتونه بازار حرکت بده. اینجایی که رسیده به ناحیه اوپن روز من دارم میبینم که به جای اینکه اگریسیو وارد بازی بشه پسیو میاد داخل بازی. تحت چنین شرایطی که کندل قرمز بیاد و دلتا وی مکسمون مثبت باشه، حالا با هر عددی و این زیر عددش زیر 10 باشه، من اینو به دید پسیو نگاه میکنم. من اینجا دنبال پسیو نمیگردم، من اینجا پسیو نمیخوام، پس با این کاری ندارم، میذارم این ببنده. کندل بعدی میشه 38:20. تایمم که تایمم تازه چند دقیقه مونده به اوپن اروپا. اگر ریسک بکنم این کندل خوبی نیست ولی برای بازه زمانی حوالی ساعت 11:20 صبح کندل بدی هم نیست، یعنی یه چیز 50-50 است. این رو من نگاه میکنم و میبینید که دقیقا سر شادو ساعتی به من اینجا میتونه نقطه ورود بده. سر این صبر میکنم، با این ورود پیدا نمیکنم. کندل بعدی میاد به من عدد میده 18:9. اینم عددش کوچیکه و اینا باید مد نظر داشته باشیم که عددی که اینجا به عنوان در واقع حجم من میبینم روی این کندل 397 است با اختلاف دلتای منفی 23. این عدد حداقل باید 10% اون کندل رو شامل بشه که بشه روش یک مکسی کرد. با این کندل بعدی هم 18:9 یه مقدار باز روش شک میکنم ولی کندل بعدی میاد حجم 68 تا منفی 42 تا هم اختلاف دلتا میذاره روش و میشه رو این ریسک کرد. باز میگم
این عدد به درد بعد از ظهر نمیخوره، ولی به درد صبح چرا؟ چون رسیده به یک ناحیه خوب، رسیده به ناحیه اوپن روز و با توجه به اینکه بالا دیدگاهمون هم سل هست، رو اینجا اگر ورود پیدا بکنیم کاملا مشخص هستش که چه حرکتی رو میتونیم از بازار بگیریم. من همین نقطه رو میام رو چارت ارزم به حضور شما که یه دقیقه هم نگاه کنم سریع. این دقیقا رسیده به این خط سبزمون، دلتامون رو داره نشون میده و این زیرم داره دلتای اون کندل یک دقیقه رو نشون میده. یعنی عملا من با نگاه کردم به چارت یک دقیقه یه مقدار این ریسکش برای من بالاست، یعنی یه مقدار جلوتر اگر بخوام ورود پیدا بکنم این منفی 65 روی این کندل قرمز به من ورود میده که فاصلم یه مقدار زیاده با این بالا و تعداد تیکی که باید استاپ بذارم زیاد هست و شاید یک مقدار نصرفه که بخوام وارد این معامله بشم و صبر بکنم، شاید نقطه بهتری رو بتونه به من نمایش بده. خب در چارت یک دقیقه منظورم از حالا نقطه ورود در شرایطی که بازار مثبت هست، حالا چون اینجا یک مقدار داره دلتا هم تغییر پیدا میکنه، دلتا مثبت بوده و هرچه گذشته بازار به سمت پایین حرکت کرده دلتا منفی شده، ولی اگر تحت شرایطی که بازار مثبت باشه کندلی به این صورت اگر بیاد و جهت بازار رو تغییر بده، این زیر مشخص هستش که با منفی 347 تا منفی و روش دستور بیک سایز هم میخوره 339 تا بازار رو قشنگ حرکت میده به سمت پایین و بازار میره و در به قول معروف عمیق‌ترین نقطه امروز خودش قرار میگیره و میاد همونطور که گفتیم روی ناحیه S2، روی ناحیه حمایتی S2 چند باری باهاش برخورد میکنه و اینجا یک حرکت بای رو ما ازش میتونستیم بگیریم، ولی همونطور که گفتم ما در چنین بازاری دنبال موقعیت سل هستیم. نقطه برگشت این رو هم من سریع اگر نمایش بدم و چون میخوام به زمان ویدیو برسم، ساعت 17:10 بلافاصله بعد از شروع تایم آمریکا بازار به نقطه اوپن مجدد رسیده و حرکت به سمت پایین خودش رو انجام داده. اینو من اگر پیداش بکنم سریع بهتون نمایشش بدم. بازار مجدد هم که گفتم داره با دلتای مثبت بالا میاد و بازار با دلتای مثبت بالا اومد و همونطور که گفتم ما اینجا باید دنبال یک اگریسیو سلر باشیم که بتونه بازار رو تکون بده و بتونه بازار رو به سمت پایین حرکتش بده. اینجا میبینیم اگریسیو سلر نمیاد. اگریسیو سلر یعنی این عدد قرمز زیرش عدد بزرگی بیاد و بتونه بازار رو برگردونه. اینا رو نمیخوام. وسط حرکت مجدد میاردش بالا و میرسونه به سقف روز خودش و اگریسیو سلری که به من نمایش میده اینجا هستش. ساعت 17:16 منفی 68 به 0 و در حالی که پوکمون هم سبز هست بازار بعد از اون یک حرکت مجدد سل خوب رو انجام میده تا روی ویوپ خودش. بسیار ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. انشاءالله در جلسات بعدی مفصلتر به این مبحث خواهیم پرداخت.